توی بهشت حوصله‌مون سر نمیره. چقدر حور عین، چقدر بشیم رو تخت استراحت کنیم زیر درخت. نظرتون چیه؟ به نظر من اینا مهمه که امشب جوونا بشنون، چون شبهه زیاد میشه. چی میگه شبهه؟ شبهه اینو میگه بابا عربا تو صحرای بی آب و علف بودن، پس چی براشون قشنگ بود؟ درخت و رودخانه و دنبال مشروب و اینا بودن، مشروب که خدا گفته و اینا رو خدا بهشون گفته، حورالعین باشه و اینا. من سوال میکنم ازشون، میگم یعنی تو اروپا کسی اینا رو خوشش نمیاد؟ یعنی اروپایی‌ها دوست دارن تو وسط کویر باشن؟ نه، این حرف چیه که عربا اونجا بودن خدا مثال زده به این؟ یه مقداری باید آدم حواسش رو جمع کنه دیگه. همه جای دنیا از حورالعین و غلمان و نمیدونم باغ و باغات و سرسبزی و اینا خوششون میادش. کجا هستش که کسی بدش بیاد؟ اما قرآن، شما قرآن رو نخوندی داری ایراد میگیری، چون قرآن میگه اولین لحظه که وارد بهشت شدی مثل اولین مهمون تا وارد میشه چیکار میکنیم؟ یه چای بذار سری تا من برم خریدامو انجام بدم، میوه بخرم، شیرینی بخرم، فعلا چای آماده است، چای بیاریم. قرآن میفهمد اینا اولین قدمه. جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها ابدا، اینها قدم اوله. چرا؟ برای اینکه ما با اون دنیا آشنا نیستیم که. شما میری یه کشور جدید، یه هیئت جدید، تا بیای قانوناشو یاد بگیری، مردم و زبونش و قانونا فرق داره. یا یوم یبدل الارض غیر الارض، زمین یه زمین دیگه است. این چشم، الان چشم شما مادون قرمز رو نمیبینه، باید اون دستگاه مادون قرمز باشه. ماورای بنفش رو هم نمیبینه، ولی اونجا میبینه. میگه که قرآن میفهمد فبصرک الیوم حدید، مثل آهن فرو میره، همه چیز رو پشت پرده ها رو میبینه. پس باید یواش یواش آشنا بشی که آقا من اومدم چیکار کنم. مثل این دنیا، از رحم مادر اومدی بیرون، من بلد بودی دنیا رو چیکار کنی باش. همین دنیا خدا یه فرشته داد به مادر، یه فرشته پدر، یواش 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 یادت دادن. اونجا هم همین جوریه. اول چیزی که این دنیا بلدی رو میارن، مرحله دوم که یاد گرفتی، قرآن میفرد و اتو بهی متشابها کلما رزقوا منها قالوا هذا الذی رزقنا من قبل. هر وقت رزقی میاد براشون میگن اینو که از قبل ما داشتیم، این انار، این خرما، این موز، این نمیدونم هر چیزی که دوست داریم. بعد میفرد و اتو بهی متشابها، یه چیزای شبیه اوناست که تو دنیا ولی نیست. سیبه، ولی این سیب دنیایی دیگه نیست. و امکانات دیگه ای که هست که کم کم شما آشنا شدی اونجا. و اتو بهی متشابه، دومین مرحله است، پس حوصلت سر نمیره. مرحله سوم میفهمد خب اینا رو آشنا شدی، الان اگر بهتون بگم یه چیزی تو دنیا در اومده، یادتون هست سال 65 کیا سنشون به 65 میخوره؟ ماشاءالله همین جوونا که سال 65 گفتن یه ماهواره میاد با بشقاب میشه گرفت. من یادمه دقیقاً همه رفتن قابلمه زدن روی آنتناشون. یادتون میاد؟ هنوزم بعضی، حالا اگر اون آنتن قدیمی‌ها باشه، قابلمه و آهن و اینا روشون هست، میگن اینجوری میگیره. چون ما ذهنمون با اون چیزی که آشنا هستیم، اگر 50 سال پیش میگفتن یه چیزی دستت میگیری، فیلم میبینی، با اون سر دنیا صحبت میکنی، راه میری، قبول نمیکردن که میگفتن مگه جمعه اون فقط مخصوص جمشید بوده. یا 500 سال پیش میگفتن سوار یه چیزی میشی رو هوا راه میره، میگفتشون باید قالیچه حضرت سلیمانه. اونجاست که خدا دیگه میگه شما ذهنتون نمیرسه. نفسون ما اخفی لهم من قرة اعین،
مرحله سوم که داری کم کم آشنا میشی با اون عجوبه متشابه ها، یه چیزی بهتون میدیم که چشاتون برق بزنه، ولی خب الان نمیتونیم بهتون توضیح بدیم که چیه. همونطوری که نامه عمل رو قدیم بودن وای ما این همه عمل کردیم چند تا پرونده میخوان بیارن، الان میبینی که کل نامه عمل توی رم کوچولو جا میگیره. بلدید دیگه رم حافظه گوشی از این کوچیکترش هم تازه هست، همین الان هست، پس برای خدا چیزی نیست. اونجا مرحله سوم میشه این رو که گذروندی یاد گرفتی، حالا چند هزار سال میخواد بگذره، چون خداوند عادله، میگه که تو این دنیا تو دستت نرسید به خیلی چیزا، هر چیزی که دوست داشته باشن خدا بهشون میده. اینا مزید بعد بیشترش هم هست. اما اینا رو که انجام دادی چند هزار سال، همه لذت ها رو بردی، لذت ها که تو دنیا بوده، حالا از اون برم جهنمی ها دارن نگاه میکنن میگن آی به ما هم بدید، که در قرآن فرد که حرامه برای شما دیگه، شرمنده، اون تو دنیا حلال بود، حلالا رو استفاده نکردید رفتید دنبال حرام، اینجا هم حالا اینا حرام براتون. مرحله چهارم مرحله امام حسین. قرآن می‌فرماید این مراحل که گذروندی و رضوان من الله اکبر، میرسی به مرحله رضوان. مرحله رضوان همونی هستش که سوره فجر در آخرش می‌فرماید یا ایتها النفس المطمئنه و راضیة مرضیه. جای دیگه می‌فرماید که رضی الله عنهم و رضوا عنه، همه ما نگران چی هستیم که خدا ازمون راضی باشه، بعد اونجا دیگه اون خواسته تو با خواسته خدا یکی میشه، انقدر علم و عقل پیدا میکنی که اون چیزی که خدا میخواد رو میخوای و تصمیم هم که میگیری عملی میشه. عبدی اطیعنی حتی اجعلک مثلی، یا مثلا اطاعت کن از من ای بنده من تا تو رو مثل خودم کنم. بعضی عجله دارم بگم تو این دنیا این اتفاق میفته، تو این دنیا معجزه و کرامت مخصوص اولیاء الله، اما اون دنیا به همه کسایی که برسن به رضوان تحت ظل امام حسین علیه السلام داده میشه. این امام حسین علیه السلامه که براش عزاداری میکنه.